6000 میل اسلحه سنگین مثل توپ و فلان و همچنان 61000 دست بالا یک دست کم 61000 عراضات نظامی برای ما مانده. 81 پرونده هلیکوپترها و همچنان طیاره‌های دیگر نظامی که همه شان از اسکار افتاده بود، از طرف قصداً اسکار انداخته تخریب شده بود و پیلوت‌های ما انجینیرهای ما توانستند الحمدلله که امروز بیش از 40 پرونده هلیکوپترهای نظامی ما شما فعال داریم.